بسم الله الرحمن الرحیم. معجزه نحل یا زنبور العسل که 1400 سال پیش در قرآن بیان شده، امروزه علم او را کشف کرده. بیاییم که نگاه بکنیم چه معجزه هایی در سوره نحل و درباره زنبور العسل قرآن بیان می کند که امروز علم از او آگاه شده. اولین مسئله و مسئله خیلی مهم ای هست که خود نحل یا زنبور العسل دارای 16 کروموزوم هست. 16 کروموزوم مؤنث هست و 16 کروموزوم مذکر. شما میفهمین که کروموزوم به چی گفته میشه؟ کروموزوم همون چیزی هست که به اصطلاح ساده تر از لحاظ طبی تمام صفات و خصوصیات یک موجود را تعیین میکنه. و جالبتر از این هست که 16 کروموزوم مؤنث و 16 کروموزوم مذکری که زنبور داره، ما انسان ها 23 کروموزوم داریم. خود سوره نحل که به عنوان سوره نحل یا سوره زنبور العسل در قرآن نامیده میشه، سوره 16 هم قرآن هست. سبحان الله، سوره 16 هم قرآن امروزه علم ثابت ساخته که 16 کروموزوم داره. که 16 کروموزوم. بحث بعدی ای هست که سوره نحل سوره 16 هم قرآن دارای 128 آیه هست. خود 128 هم از مضاعفات 16 هست. یعنی شما وقتی که عدد 8 را ضرب 16 بکنین 128 میشه. و این مفهوم هست که خود عدد 28 هم به عدد 16 تقسیم میشه. و بحث بعدی یکمی طرفتر بیا. بحث بعدی ای هست که 2080 میفهمین چی از 2080 تعداد کلمات هست. تعداد کلمات سوره نحل 2080 کلمه هست. وقتی ما 130 را ضرب 16 میکنیم 2080 میشه. باز هم یعنی 16 ضرب 130. این را ریاضیدان ها میفهمند. چقدر جالب هست. از اول سوره اینجا می نویسم، از اول الی کلمه نحل یا کلمه زنبور العسل در قرآن 992 کلمه میگذره که تعداد 62 ضرب 16 مساوی به 992 میشه. و از کلمه نحل یا زنبور عسل الی آخر سوره 1088 کلمه میشه که 68 ضرب 16 مساوی به 1088 میشه. حالا چیزی که خیلی مهم هست، در یک روز یک زنبور العسل مؤنث 1600 تخمه میگذاره که 1600 باز هم میبینین که از مضاعفات عدد 16 هست که 100 ضرب 16 میشه. یعنی بالای 16 مضرب هست و قابل تقسیم هست. حالا چیزی که من میخوایم براتون بیشتر از این معلومات بتام و زیبا هست این است که خود آیی که در سوره نحل در مورد نحل یا زنبور العسل صحبت شده آیی 68 هست. یعنی در سوره نحل که سوره 16 هم هست، سوره زنبور العسل، تنها در تمام قرآن در آیه 68ش درباره نحل یا زنبور عسل صحبت شده که اونجا این آیه هست: و اوحی ربک الی النحل، به این مفهوم که وحی کرد یا آموختان پروردگارت به زنبور العسل. تمام این آیه یعنی آیه 68 در حقیقت از 16 کلمه تشکیل شده. تمام آیه 68 که درباره زنبور العسل حرف میزنه سبحان الله از 16 کلمه تشکیل شده. و جالبتر از این هست که این مقدار از آیه که گفته شده و اوحی ربک الی نحل این 16 حرف داره. پس تمام مضاعفات 16 یا تمام مضارب 16 را تانستیم پیدا بکنیم. و خود شماری سوره که سوره نحل هست، شماری سوره هم 16 بود و اینقدر ما 16 را تانستیم در اینجا پیدا بکنیم که اینجا هم 16 شد، این هم 16 شد، این هم 16 بود. و در اخیر چیزی که زیاد مهم است این است که در
سوره نحل که سوره 16 قرآن هست، آیه 68ش درباره نحل صحبت شده و وقتی که شما 68 را ضرب 16 میکنین 1088 میشه که 1088 هم تعداد کلمات خود این سوره یعنی سوره نحل از کلمه نحل الی اخیر هست. این بود تمام مسائل مربوط زنبور العسل که در قرآن بیان شده.